वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा خاله جون نباید به کسی چیزی بگید. نه اصلا به کسی نمیگم. بهم بگو باشه. چند روز پیش با یکی دعواش شده بود. گلوله خورده. شنیدم به خاطر یه دختر بوده. واقعا؟ اینا پولای باباشه که همه چی رو زود مخفی میکنه دیگه. وگرنه خودش با این سن کم خیلی اعتباری نداره. پس این اتفاقا میفته. خب آره همینطوره. راست میگی. پس یعنی با دخترای دیگه هم ارتباط داره؟ آره؟ خاله چی بگم براتون آخه؟ شما چه میدونید از این دنیای فیلم و اینا؟ واسه یه تولید کننده بازی دادن دختر چیزی نیست که اینطور. من با چشمای خودم ندیدم ولی این حرفا پنهون نمیمونه. آره راست میگی. توی سالن نشسته برم پیششون. باشه خداحافظ. شوهر خواهر خودتو به چه حال و روزی انداختی؟ نمیدونی بیلو چقدر واسط نگرانه؟ میگه پاشین که شما رو پیش دکتر ببره. نه من نیازی به دکتر ندارم. حالم خوبه. باشه شوهر خواهر هر جور راحتی. ولی آبجی کار خوبی با آتون نکرد. اینجوری شما رو تنها ول کرد و رفت. ببینید نمیخوام چیزی در موردش بشنوم. راست میگی در موردش حرف نمیزنیم. راستی میخواستم بگم که عقد بیلو و حسنا رو برگزار کنیم. ببین شوهر خواهر قبل جواب دادن این حرف رو مد نظر داشته باش که ما تو خونمو بهتون جا دادیم. البته منتی که سرتون نیست خب، ولی خب ما هم گردنتون حق داریم. مامان این چه حرفیه که میزنی؟ شوهرم به کجا ولمون میکنه بره ها؟ نه هیچ جایی نمیره. پس بگین این هفته عقد رو برگزار کنیم. ببین بله رو گفت. برو شیرینی بیار. الان شیرینی میارم. برو زود باش عجله کن. شوهر خواهر دیگه نگران حسنا نباشین. بفرمایید بهش شیرینی تعارف کن. زود باش. دهنتو شیرین کن شوهرم بی. یه ذره بخور. بیا بخور بیا بخور. خیلی خیلی مبارک باشه شوهر خواهر. مبارک باشه. به خیر و خوبی عقد کنن. تو هم دهنتو شیرین کن. بازم مبارک باشه شوهرم به. مثل اینکه حالش خوب نیست.
از الان که داره منتظرت میذاره بعد از عروسی میخواد چی کار بکنه؟ اصلا شاید احوالت هم نپرسه. این چه حرفیه مامان؟ من که گفتم سرش شلوغه. یعنی چی سرش شلوغه؟ روز که تموم شده، الانم که شبه. سرش شلوغه. مامان اون منو خیلی دوست داره. یه چیزی بهت بگم. وقتی زنی با تمام وجود به یک مرد ابراز علاقه میکنه، خوشگلی و ارزش اون در نظر مرد از قبل خیلی کمتر میشه و زن با اعتراف کردنش علاقش به مرد بیشتر میشه. ولی مرد با شنیدن این علاقش کمتر میشه. تو اینو باید بدونی. مامان واقعا که اومد. سلام عرض میکنم. بیا تو. علیک سلام. علی ایشون مامانمه. و مامان. آره فهمیدم. این علیه. اولین بار اومده خونم، اونم دست خالی. مامان معذرت میخوام علی، مامان داره شوخی میکنه. آره خیلی شوخی میکنم، اینم خوب میدونه. بشین. من میگم اول شام بخوریم سرد میشه. بیا بفرما. این پیرهن عروسی مامانته. بیا اینجا. به به آفرین. اینجوری چرا نگاه میکنی؟ یه چند روزی سر کار نرو، این هفته جشن عقدت با ویلوه. تو خوشحال نشدی؟ ای بی حیا، بچه خجالت میکشه. کجا داری میری؟ سر کار. چی؟ همین الان مامان گفت که از کار مرخصی بگیر، بازم میخوای بری ها؟ مرخصی نمیدن، کارا خیلی زیاده. چرا؟ مگه باید همه کارا رو تو انجام بدی؟ ای بابا بیل راست میگه این. اول بذار دفتر بره درخواست مرخصی بده، بعد میتونه مرخصی بگیره. پسر جون برو دخترم واسه 4-5 روز مرخصی بگیر باشه؟ همینطور راجع به حقوقتم حرف بزن که زودتر بده. ناسلامتی عروسی تنها پسرم، هزینه ها خیلی زیاد میشه. خب حالا برو. بذار بره پول در بیاره. مینا تو داری چی کار میکنی ها؟ ای بابا همه کمدتو ریختی به هم که. مامان میخوام با علی برم سر قرار، نمیدونم کدومو بپوشم. این چطوره؟ چی شده؟ هیچی نشده. بگو مامان چی شده؟ من از این علی اصلا خوشم نمیاد. چرا؟ یعنی چی چرا؟ تو اینو ببین، علی برای اولین بار اومد دیدنم، ولی دست خالی اومد. آداب و رسوم اصلا بلد نیست. ولی رافه رو ببین، وقتی اومد به دیدنم برای من هدیه برداشت آورد. ببین چه پسر خوبیه. یه بار دیگه فکر کن دخترم، فکر کن. مامان من که بهتون گفتم علی اون روز مستقیم از جلسه اومد. لطفاً بس کن، نیازی نیست ازش دفاع بخوای بکنی. من همه چی رو خوب میدونم. مامان دیگه تو ذوقم نزن. بگو ببینم این لباس چطوره. بگو
دیگه. عزیز دلم دختر من خیلی خوشگله. هر لباسی بپوشه بهش میاد. هر کدومشو خواستی بپوش. اصلا همه رو بپوش. ها علی؟ بله عمه جان. داری جایی میری؟ آره با تمنا قرار نهار داشتم. آها باشه پس برو عزیزم. چرا؟ مگه کاری داشتین؟ آره تیم تهیه کننده اومده. هرچند قرار بود جلسمون فردا باشه ولی فردا یک کاری براشون پیش اومده و واسه همین تصمیم گرفتن امروز بیان اینجا. حتی الانم رسیدن. اگه تو هم تو جلسه می بودی خیلی خوب میشد، اما به هر حال الان برنامه داری و من خرابش نمی کنم عزیزم. خودم میتونم مدیریتش کنم. تو برو. من باهاتون میام. با هم بریم جلسه. نه علی، تمنا دلخور میشه و فکر میکنه عمدن برنامه‌تون رو به هم ریختم عزیزم. این چه حرفیه میزنین عمه جان؟ من بهش میگم مطمئناً درک میکنه. و در ضمن شما این کار رو برای من و تجارت من میکنی. پس من باهاتون جلسه نیام کی بیاد؟ آره دقیقاً. من نمیتونم ببینم تو ضرر کنی عزیزم. میدونم که خیلی منو دوست داری. عزیز دل عمه. بهتره بریم، الان منتظر بودم. آره حتما. بیا بریم عزیزم. چی شده؟ چرا ناراحت نشستی؟ چیزی نیست. اما من میدونم علی بازم تو رو سر کار گذاشته. حتما گفته که جلسه دارم و باید اونجا برم. ماما لطفاً، امروز کلاً اعصابم خورده. الان اصلا حوصله نصیحتو ندارم. دخترم چرا اینا نمیفهمی که من مادرتم؟ من خوبی تو رو میخوام. سلام علیکم. علیک سلام. بشین. خاله ببینید چی براتون آوردم. یه شاله که میدونم خیلی بهتون میاد. حتما بپوشینش. آخه چه نیازی به این بود؟ خاله شما اگه منو پسرتون میدونید، این یه هدیه کوچیک از طرف منه. خوشحال میشم قبولش کنین. باشه. پس اگه خوشحالت میکنه قبولش میکنم. رافع به این کارا نیازی نیست. تو که میدونی من از این کارا خوشم نمیاد. مینا چی میگی؟ این چه طرز حرف زدنه؟ داشتم فکر میکردم امروز هر ستامون بریم بیرون و ناهار بخوریم. اما چطوری میتونم بیام؟ من پاهم خیلی درد میکنه. نمیتونم درست راه برم. تو یه کاری بکن، مینا رو با خودت ببر. مامان چیه دیگه؟ حالا هوات عوض میشه. برین پاشین شما دوتا برین. لطفاً. باشه برو. چقدر مینا و این پسره به هم دیگه میان. میبینمشون دلم شاد میشه. ای خدای مهربون، هرچی براش خوب باشه همون بشه. ببینم چیه. خوبه. آقا دارین جایی میرین؟ چطور مگه؟ این پرونده رو ناهید خانم دادن. توش یه سری برگه هاست که باید امضاش بزنین. خیلی ضروریه. خب باشه، بذارش رو میزم بعداً میبینمش. چشم آقا، ممنون. آقا منو صدا زدین؟ با هم کاری داشتین؟ همه چی خوبه حسنا؟ مشکلی نداری؟ نه خیر، هیچ مشکلی ندارم. عجب، بگذاریم. الان حال دایید چطوره؟ از قبل خیلی بهتره خدا رو شکر. که اینطور؟ عالیه. باشه به کارت برس. آقا بله بفرمایید. اگه عصبانی نمیشین یه چیزی میتونم بگم؟ آره بگین. آقا به پول نیاز داشتم. منظورم اینه که اگه حقوقم رو زودتر بدین. اگه اشتباه نکنم چند روز پیشم پول گرفتین.
حالا اشکالی نداره. به استابدار میگم بهتون پرداخت کنه. خوبه؟ خیلی ممنونم آقا. خواهش میکنم. مینا تو خیلی خوششانسی. یه شوهر خیلی خوب گیرت اومده. اینم از تقدیر من. بسم الله. به به، شیرینی گرم و تازه. سلام خاله جان. علیک سلام. دختر من این همه منتظر بود. کجا بودی؟ الان میای؟ راستش حق با شماست خاله جان. خیلی درگیر کار شده بودم ولی بهش خبر داده بودم. تو که لطف خاصی نکردی ها؟ خاله جان تمنا کجاست؟ خونه نیست. وایسا آقا، بهت گفتم مینا خونه نیست. خونه نیست پس کجاست؟ میدونم با هم قهره و ازتون خواسته که این حرف رو بهم بزنی. دارم بهت میگم که اون خونه نیست. با رافع رفته بیرون، رفته با هم بگردن. خب حالا تو منتظر مینا بمون. بشین. سیاه چشمون چرا؟ ای بابا تو هنوز اینجا نشستی؟ میخوای برات چای بیارم؟ نه خاله جان نیازی نیست. داری الکی وقتتو هدر میدی. نفهمیدم خاله چی میخواین بگین؟ منظور حرف من اینه که اون احتمالاً دیر برمیگرده خونه. گوشیشم که خاموشه. همینو دارم میگم دیگه، که مینا گفت شاید دیر برگردم خونه. حتما شاید یه جایی دور رفتم بگردم. تو هم حالا برو خونه‌ات. بی خود داری خانواده‌تو منتظر میذاری دیگه. میرم خاله. ولی وقتی اومد حتما پیغام منو بهش برسونین. همین که اومد اول به من زنگ بزنه. باشه. خداحافظ. آدم عجیبیه. چرا به تو زنگ بزنه؟
مرسی رفه، امروز خیلی عالی بود. مرسی. قربونت. میبینمت. خدافظ. علی تویی؟ آره من. خیلی وقته که منتظرتم. تو کجا بودی؟ خودت دیدی با رافه رفته بودم. چرا؟ نمیتونستی منتظر من بمونی؟ منتظر؟ تا کی منتظرت باشم؟ هر وقت میبینم یه جلسه داری یا سرت شلوغه. علی من فکر میکنم کارتو بیشتر از من دوست داری. این جواب سوال من نیست. تو چرا منتظر من نموندی؟ با وجود اینکه خوب میدونی دوست ندارم با رافه بری و بگردی. چرا دوست نداری؟ بگو. چون به من اعتماد نداری. اصلا بحث اعتماد نیست. اتفاقا حرف اعتماد علی. تو به من شک داری. شک و بی‌اعتمادی پایه هر رابطه ایو سست میکنه. چون اعتماد پایه هر رابطه ایه و اگه پایه سست بشه رابطه هم بالاخره از بین میره. واسه همین بهتره این رابطه رو تمومش کنیم. تمام. خوب شد. خدا رو شکر. پسر احمق. کاری نکرده. تو براش خیلی کارا کردی. براش کار کردی. پول در آوردی. فیلماش به خاطر تو فروش میره. خوب شد ولش کردی. من برات شوهر خوب پیدا میکنم. تو نگران نباش. مامان گفتم از اینجا برو. لطفاً برو. باشه میرم. علی این گلا رو آورده بود. چی کارش میکنی؟ هر کاری دلت خواست بکن.
कुछ समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा با من ازدواج میکنی؟ بله तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे شک و بی‌اعتمادی پایه هر رابطه یا سست میکنه، چون اعتماد پایه هر رابطه ایه و اگه پایه سست بشه رابطه هم بالاخره از بین میره. واسه همین بهتره این رابطه رو تمومش کنیم. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे الو مینا، لطفاً گوشی رو قطع نکن. میدونم ازم ناراحتی ولی حرف منو گوش کن. مینا، معذرت خواستم دیگه ازت. معذرت گفتن خیلی آسونه ولی اون حرفت انقدر دل منو شکست که اصلا نمیتونی حدس بزنی. تو به خاطر یه حرف کوچیک تمام رابطه رو میخوای خراب کنی؟ به نظرت حرف کمی بود؟ واقعا حرف کوچیکی بود؟
تمنا من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. اگه ازم جدا بشی من میمیرم. علی تمنا به جونت قسم میخورم که بدون تو میمیرم. منم دیگه ولت نمیکنم. قول میدی؟ آره قول میدم. علی هر کاری که تو برای من کردی هیچ وقت اونا رو فراموش نمیکنم. من از تو بودم و همیشه از تو میمونم. خیلی ممنونم ازت تمنا. خیلی ممنونم. من خیلی خیلی دوستت دارم. خیلی دوستت دارم. منم دوستت دارم. میدونی تمنا که دیشب چقدر بهم سخت گذشت. به من اعتماد داری دیگه نه؟ بهت اعتماد کامل دارم عزیزم. پس فقط یه بار بیا ببینمت لطفاً تمنا. دیگه تا بعد ازدواج. بیلو های بیلو 24 ساعت رو تختی. پاشو یه کاری انجام بده، فردا عقدته ها. مگه عروسی منم عروسیه؟ عروسی واقعی اینه؟ چطوریه مگه؟ اینو ببین. این که میناست. آره همینو میگم. مینه داره ازدواج میکنه، اونم با تدارکات زیاد، پر زرق و برق و مراسم با شکوه. ولی اینجا یه عقد ساده برگزار میشه. خب معلومه دیگه مینا پول داره. که چی که پول داره؟ ما رو هم دعوت میکرد، ما هم ناسلامتی فامیلشیم. این پیرمرد احمق همه کارا رو خراب کرد. بگو. اگه شوهر خواهر بشنوه چی؟ خب میشنوه که بشنوه. بذار یه چیزی بهت بگم مامان، انگار به هیچ کدوم از آرزوات نرسیدی یا اون تو عروسیش دعوتمون نکرده، بعدم میخواد چیکار کنه؟ ببین بیلو، اگه با زبون خوش کاری نکردن منم بلدم چطوری آدمشون کنم. این دایی خواهرزاده رو بیرون میکنم، اونا میرن پیش مینا. تا اون موقع هم عروسیت برگزار میشه. حسنام خودش میاد برات پول میاره. اون مینا خیلی پول داره، پولاشونو بالا میکشیم. فهمیدی؟ حالا پاشو یه عالمه کار موه. بدو زود بیا. باشه میام. قادر، به حرفم با دقت گوش کن. دیگه هیچ اشتباهی نمی کنی. فهمیدی؟ آره دیگه هیچ اشتباهی نمی کنم. پس وسایلو که جا به جا می کنی؟ اگه تو میگی که همین الان بیارم. نه الان وقت مناسبش نیست. پس کی؟ یه کاری می کنیم. من برات خبر میفرستم، بعدش با هم هماهنگ کنیم. باشه؟ خیلی خوب، حواست باشه، بعدم بهت زنگ میزنم. به ماشالله دومادمون چطوری عزیزم؟ تو چرا حاضر نشدی؟ الان میرم. ممنونم عمه جان. اگه شما نبودین کی تو شادیام کنارم بود. شما جای خالی پدر مادرمون برام پر کردین. عزیز دل من، تو پسر منی، جون خودمی. اینجور حرفای غریبه طور نزنی یا یه وقت دیگه. خب بریم، خانواده تمنا حتما منتظره. آره تو هم زود حاضر شو، منم برم انی رو ببینم که حاضر شده یا نه. باشه. الو. خدا رو شکر، حداقل تونستم صدا بشنوم. این بیقراری واسه چیه؟ یعنی نمیدونی؟ نبودن تو هر ثانیه برام سخته. ای بابا علی، اینقدرم بیقراری خوب نیست. من به این فکر میکنم که فردا این موقع تو پیش منی. تمنا تو توی لباس عروس چقدر زیبا به نظر برسی. چی شد؟ چرا ساکت شدی پس؟
کاش میتونستم الان لبخندتو تو صورتت ببینم. هاش. اگه به این حرفا ادامه بدی گوشی رو قطع میکنه. نه گوشی رو قطع نکن. از یه طرف مادرت داره میگه که دوماد و عروس قبل عروسی شگون نداره هم دیگه رو ببینن. واقعا این چه حرفیه؟ درست میگه. منم باور دارم که کار درستی نیست. اینو بدون وقتی سایه عشق من روت افتاده سایه عشق دیگه رود نمیافته. مامان داره میاد، من گوشی قطع میکنم. تمنا حرف منو فعلا. از دست مادرش. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा